آنگونه که اصلاح طلب‌ها مدعی هستند آیا با اصولگرایان تفاوت دارند؟ اگر این گونه است چرا ملت خطاب به اصلاح طلب‌ها و اصولگراها یک صدا گفتند تمام ماجرا؟ در سیرک انتخابات اصلاح طلب‌ها از هر ترفندی و از تمام چهره‌های خود استفاده کردند. پری بلنده جمهوری اسلامی محمد جواد ظریف حتی به شهرستان هم رفت، اما موفق به فریب ملت ایران نشدند. اصلاح طلب‌ها مدعی‌اند اگر آنها در رأس امور نباشند دیگری می آید. این در حالی است که هم آنها و هم دیگری که مردم را از آن می ترسانند، هر دو گروه همیشه در رأس امور مملکت داری بودند. ملت شریف ایران، ملت ستمکش ایران، خانم‌ها و آقایان، مهمان این قسمت از برنامه وضعیت قرمز ایرج مصداقی است. روزی نه چندان دور خواهم گفت اینجا آبادان است. ایرج، آیا اصلاح طلب‌ها و اصولگراها با یکدیگر تفاوت دارند یا اینکه هر دوتاشون دو طرف یک سکه هستند؟ بله، ببینید من اول این رو توضیح بدم. اساساً همسنگ کردن کسانی مثل خانم کبرا قاسمی، فکر میکنم اسمشون بود، معروف به پری بلنده، با چهره‌های سیاسی قضایی رژیم جفا به اونهاست. برای اینکه خانم کبرا قاسمی که بیرحمانه در مقابل جوخه اعدام قرار گرفت، اینها خودشون بخشی از قربانیان نظام هستند، بخشی از قربانیان اجتماع هستند و بایستی به اونها به دیده ترحم نگاه کرد و یا با اونها به نوعی همدردی کرد. و من فکر میکنم که ظریف و یا امثال او که از یک نظام جنایتکار دفاع میکنن، از یک ساختار به نظر من بیرحمانه دفاع میکنن و اون رو در سطح بین المللی بزک میکنن و همراه با کسانی که دست در خون دارند اونها هستند، به نوعی جفاست به اون افراد. یه پرانتز باز کنم رابطه صحبت من کاری به شخصیت کبرا قاسمی ندارم، بدون تردید که از قربانیان جمهوری اسلامی هست، به این دلیل که اصطلاح پری بلنده در سالها و دهه‌های گذشته در ایران یعنی به یک اصطلاح تبدیل شده. از این زاویه من بهش پرداختم. ولی خب در صورت اصطلاحات رو هم بایستی ما توجه داشته باشیم که به نوعی ما داریم برای آقای ظریف یا امثال او شأنی قائل میشیم، در حالی که من اظهار همدردی میکنم با کسایی مثل پری بلنده و یا امثال او که در یادم 24 حالا یا 21 یا 24 تیر ماه سال 58 به جوخه اعدام سپرده شد. ولی من هیچ موقع با ظریف و یا امثال او ابراز همدردی نمی کنم. از این جهت عرض کردم که اینها با هم کاملا متفاوتند، چون در دو عرصه مختلف هستند و گناه یا جرم ظریف یا امثال ظریف رو به هیچ وجه نمیشه با اونها مقایسه کرد، چون اینها مشارکت در جنایت دارن، در جنایت علیه بشریت دارن و این بالاترین جرم ممکن است در دنیا. خب بازم من تاکید میکنم که اصلا کاری به شخصیت کبرا قاسمی نداشتم، واسه اون رو به عنوان یک قربانی میدانم و خیلی های دیگر رو که هم صنف پری بلنده بودن، به این دلیل که فقط یک اصطلاح و رایج در جامعه هست که میگن آقا پری بلنده اصطلاح دیگه، واسه همین استفاده کردم. وگرنه از اون زاویه اگر بخوام وارد بشم که کاملا حرف شما درسته، سوالم اینجاست که آیا اصلاح طلب‌ها و اصولگرا با یکدیگر تفاوتی دارند یا خیر؟ بله، تفاوت که حتما دارند. اگر تفاوت نداشتن دو نهله فکری نمی شدن یا دو جریان سیاسی نمی شدن یا این درگیری هایی که با همدیگه دارن در حاکمیت پیش نمی اومد. ملاحظه میکنید حتما که اینا با هم تفاوت دارن.
اما در چی تفاوت دارن؟ موضوعی که مهمه اینه در شیوه حکومت در واقع بر مردم، در شیوه به نظر من سرکوب مردم، در کشیدن شیره مردم، اینها با هم در واقع تفاوت دارن. نگاه اینها با هم متفاوته، بله، ولی در چه جهت؟ در جهت نکبتی که در طول 45 سال گذشته بر ایران حاکم بوده. ببینید تمام اینا رو که نگاه میکنید، چه اصولگرا چه به اصطلاح اصلاح طلب، در همه این جنایاتی که در 45 سال گذشته اتفاق افتاده اینا شریکن، اینا سهیمن و اینا مثل دو تیغه در واقع قیچی هستن، اگرچه در مقابل همن ولی برای قطع یک ریشه میرن. این رو باید توجه بکنیم، دو تیغه قیچی در مقابل همدیگر و اینها برای قطع ریشه مردم و منافع ملی میرن. شما ملاحظه کنید کسانی که سردمدار این جریان هستند کجا به نفع مردم ایران وارد صحنه شدن. ببینید اساساً کارنامه هر دوی اینها سراسر ننگینه. حالا فکر کنیم در این شرایطی که امروز هست، چون هی تبلیغ میکنن آقای پزشکیان فرق میکنه با جلیلی، خب همه با همه فرق میکنن، تردیدی در این ماجرا نیست که پزشکیان با جلیلی با هم فرق میکنن. بله درسته، ولی چه نتیجه میخواین از این بگیریم؟ هر دو اینا قراره در نظام اسلامی فعالیت کنن، رئیس جمهور این نظام بشن. این نظام هر دوشون معتقدن زیر چتر رهبری میخوان فعالیت کنن، هر دوشون گفتن که رهبری خط قرمز ماست. حتی اگه نگن هم بایستی باشه، چون ولایت فقیه در واقع دارای قدرت بلا منازعی در قانون اساسی هست، بماند که به قانون اساسی خودشون هم اکتفا نمی کنن و رهبر از طرف یا با ابتکار آقای کروبی دارای اختیارات حکومتی هم شد. یعنی خامنه‌ای در مجلس ششم این ابتکار کروبی دارای اختیارات ویژه شد، اونم اصل حکومتی، حکم حکومتی. یعنی خامنه‌ای هر آنچه که تشخیص بده میتونه با حکم حکومتی اجراش کنه. این رو باز کی بهش صحه گذاشت؟ باز همین به اصطلاح اصلاح طلبها در انتخابات 84. شما ملاحظه کردید که مهرعلی زاده و آقای اون کاندید دیگه شون که معین بود، هر دوی اینا رد صلاحیت شدن، منتها اینها به خامنه‌ای پناه بردن و خامنه‌ای برخلاف قانون اساسی از حکم حکومتی استفاده کرد و دستور داد به شورای نگهبان که این دور هم وارد چرخه انتخابات کنه. چرا؟ چون اون موقع مهندسی انتخاباتشون به این ترتیب بود که اگه این دوتا بیان رأی به اصطلاح اصلاح طلب ها میشکنه و اینا میتونن از صندوق احمدی نژاد در بیارن که پیشبینیشون هم درست بود. پس بنابراین کی تثبیت کرد؟ همین اصلاح طلبها و پذیرفتن وارد انتخابات شدن با حکم حکومتی خامنه‌ای که برخلاف قانون اساسی بود. پس بنابراین این رئیس جمهوری که اینا میگن زیر دست خامنه‌ایه. خامنه‌ای قدرت بلا منازع که هست بر اساس قانون اساسی، هیچ دارای حکم حکومتی و اختیار حکومتی هم هست و هر آنچه که بخواد رو پیش میبره. جدا از این که گروه‌های مافیایی سپاه و هسته‌های سخت قدرت هم تشکیل شدن. حالا سوال من اینه، این آدمی که امروز میخواد بیاد توی این نظام به قدرت برسه دارای چه اختیاراتیه؟ شما اگر ملاحظه کنید یک کسی مثل پزشکیان برگشته میگه من قول میدم در 3 جا کوتاه نیایم، در همه جا قول میدم. یکی در بحث فیلترینگ، یکی گشتای اجباریه، یکی نمیدونم حقوق ملت. آقا اصلا فکر کنیم همه اینا که میگه درسته،
و واقعا میخواد بیسته. خب فکر کنید به جای آقای پزشکیان بنده ایرج مصداقی بشم رئیس جمهور نظام اسلامی، در این شوراهایی که ایشون یاد میکنه، در این جلساتی که ایشون ازش یاد میکنه، من اگر رئیس جمهور باشم با 2 تا 3 تا وزیرم میتونم شرکت کنم. اون طرف ماجرا 10 تا نماینده داره. چجوری میخوام من با 2 تا 3 تا رأی در مقابل 10 رأیی که قدرت قضایی، قدرت نظامی، قدرت انتظامی، قدرت اطلاعاتی رو داره من مقابله کنم؟ چجوری ممکنه؟ تازه خامنه ای هم پشتشونه. وقتی میرن تو شورای فضای مجازی و امثال هم، شورای عالی فضای مجازی که قانون گذاری میکنه، رئیس جمهور 1 رأی داره. فکر کنید وزیر ارتباطاتش رو نمیدونم وزیر فلانش هم 2 تا 3 تا رو با خودش میبره، میشه 3 تا رأی، میشه 4 تا رأی. در مقابل 15 رأی اونا چه میکنه؟ تازه اگه موضوع رفت به مجمع تشخیص مصلحت نظام که باز تمامشون در مقابل این ورر و برگمارده خامنه ای هستن، چی میخواد بکنه؟ اگه من بودم چی کار میکردم؟ ببینید ساختار ایرج، من یه سوالی واسم به وجود اومد، یه سوالی لابلای صحبتات بپرسم. اول اینو که من برخلاف نظر تو بر این باور هستم که هیچ تفاوتی با یکدیگر ندارند. در دولت‌هایی که اصلاح، یعنی در اون دولت‌هایی که اصلاح طلب‌ها در دست داشتن، مردم بیشتری کشته شدن، جنایت بیشتری شده، هر دو طرف مردم رو کشتن، ملت رو کشتند. و اینم که گفتی جریان سیاسی، 2 جریان سیاسی هستن، به باور من 2 جناح سیاسی هستن، نه جریان سیاسی. اما این که میگی که آقا چه مقابله‌ای میتونه با خامنه‌ای بکنه، مقابله زمانی که مخالفت وجود داشته باشه. الان پزشکیان اونقدر که در همین 1-2 هفته گذشته از نمیدونم سید علی خامنه‌ای مایه گذاشته و صحبت کرد و از قاسم سلیمانی صحبت کرد و اینا، جلیلی اون کار رو نکرده. خیلی سینه چاکتر از جلیلی در بیان و تعریف و تمجید از سید علی خامنه‌ای هست. اون مقابله زمانیه که مخالفت باشه، هیچ مخالفتی نداره. میگی با 3 وزیر برند، خب اون 3 وزیر همه تحت حمایت و نمیدونم تحت، یعنی مورد تایید خود خامنه ای هستند. هیچ مخالفی در حکومت وجود نداره که مثلا بخواد مقابله بکنه. نه، چرا؟ نظرات متفاوتی در درون حاکمیت هست. فی‌المثل همین الان هم شما نگاه کنید، ظریف میگه آقا برجام امضا کنید، اینا میگن نکنید. شما نگاه کنید، روحانی میگفت آقا بکنید، میگه نکنید. اون منافع نظام رو به گونه دیگری میبینه. ملاحظه میکنید؟ اون میگه آقا منافع نظام این گونه تامین میشه، این میگه منافع نظام این به این شکلی که من میگم تامین میشه. داستان اینه، یک کسی مثل ظریف و امثال هم و روحانی ادعاشون اینه که ما بایستی برای حفظ نظام اسلامی با اروپا و با غرب تعامل داشته باشیم. یک نگاه هست که مثل خامنه ایست یا جلیلی است، میگه نباید داشته باشیم. اینا 2 تا با هم متفاوتن. بحث اینی که آیا به نفع مردم ایران اینها میگن؟ نه، اون نمیکنن. معلومه اینا به نفع ملت ایران نیستن. اما بحث این که ببینید که جناح نیست جریان نیست جناح، اینا به نتیجه نمیرسه. در واقع مگه چه تعریفی برای جناح هست، چه تعریفی برای جریان هست؟ مگه جناح فکر میکنید مثلا خیلی کوچکتر از جریانه یا جریان خیلی بزرگتر از جناح؟ نه، اینها 2 در واقع رویکرد متفاوت در حاکمیت دارن، خیلی مشخصه. منتهای مطلب، ما اگر نخواهیم بپذیریم که اینا با هم متفاوتن یا عین همن، کافی اینا یه ذره با هم دیگه بعد تفاوتشون رو نشون بدن، بعد ما در منطقه اون شکست بخوریم. نه، از نظر من عرض کردم، حتی من شخصا ایرج مصداقی اگر در این نظام رئیس جمهور بشم، من ایرج مصداقی با تمام این مواضعی که دارم و در واقع بتونم حتی اگه به فرض محال دولتم رو خودم انتخاب کنم، خب باز در نظام اسلامی ولایت فقیه با نهادهای قدرتی که وجود داره من هیچ کاری رو نمیتونم انجام بدم. آخه ایرج، این فرضی، این مثالی که داری میزنی که تو به عنوان ایرج مصداقی اگر که رئیس جمهور بشی باز هیچ کاری نمیتونی انجام بدی، این یک فرض محاله. چرا؟ چون که اشاره هم داری میکنی با مواضعی که داری. یکی از علت‌ها اینه که آقا باید زیر پرچم خامنه‌ای بری، زیر پرچم خامنه‌ای نخواهی رفت. در نتیجه این مثالی که داری میزنی ملفارق هستن. فکر کنید من اصلا نمیخوام برم زیر بلیت خامنه‌ای. اگر من در این نظام یک کسی با ویژگی من
با این زاویه‌ای که من با قدرت دارم برم هم نمیتونه کاری بکنه. پس بنابراین بازی زیر این سقف غلطه. هر کی میخواد باشه. سر این که بازی زیر سقف غلطه کاملا باید موافقم. بازی زیر چتر و زیر سقف جمهوری اسلامی کاملا غلطه. اینجا با هم دیگه اختلاف نظر نداریم. ولی مثلا در مورد ظریف که میگه سر بحث برجام، خب همون برجامی که ظریف داره ازش دفاع و حمایت داره میکنه و میگه باز باید امضا بشه بدون رضایت خامنه‌ای که اون اتفاق نیفتاد، یا اینکه نمیدونم اون ظریف همونیه که وقتی که هواپیمای اوکراینی رو زدن فایلش اومد بیرون دنبال علاج این قضیه میگشته. باشه بالاخره یک تفاوتی، ببینید نمیتونیم بگیم بین جلیلی و ظریف یا جلیلی و پزشکیان تفاوتی نیست. خب اگر تفاوتی نیست که ظریف رو میذاشتن دوباره وزیر باشه. ظریف هم بند و بستش بهتره، هم زبان بهتر میدونه، هم جامعه جهانی رو بیشتر میشناسه. چرا ظریف رو برش داشتن؟ برای این که نگاه اونا متفاوته. ولی من میخوام به ملت ایران بگم آقا این نگاه متفاوت هیچ کدومشون دردی از من و شما حل نمیکنه. از نظام نکبت اسلامی اینا درد حل میکنن. مشکل نظام اسلامی رو ممکنه تخفیف بدن یا حل کنن یا به نوعی بهتر بتونن منافع نظام رو تأمین کنن، اما منافع ما رو، منافع ملت ایران رو تأمین نمی کنن. ببینید من تصورم اینه اشتباهی که ما بخوایم بگیم در واقع اینا عیناً همه، نه، این به جایی نمیرسه. برای اینکه ما میبینیم دولت رئیسی به صراحت عنوان میکرد که باید همه اینا را قدرت جارو کنیم. هر کی سابقه دولت قبلو داره باید از قدرت، دایره قدرت کنار بره. خب اینا رو میگفتن. حتما که یه تفاوتی دارن دیگه. این جنگ قدرته. این جنگ قدرت به نفع ملت ایران نیست. این جنگ قدرت به ما ربطی نداره، به خودشون ربط داره. هر کی میخواد هر کاری میخواد با اون یکی بکنه، به ما ربط نداره. اما بحث من اینه که در واقع ما وارد این بازی نباید بشیم. ما وارد این بازی که این خوبه، اون بده، این بهتره، اون بدتره نباید بشیم. ما اساسا میگیم آقا شما فرق میکنید، بسیار خوب، این دیگه مشکل خودتونه، برید با هم حل بکنید. اما برای من شما هیچ کدومتون چاره ساز نیستید. شما نمیتونید مشکلات ملت ایران رو حل کنید. کما که در 45 سال گذشته هر کدومتون که به قدرت رسیدید بد از بدتر کردید. این که وارد بازیشون نباید بشیم که کاملا باید موافقم. مثلا وارد بازی جمهوری اسلامی و وارد بازی هایی که جمهوری اسلامی نقشی در اون داره یا اینکه حتی منفعت یا سودی داره اصلا نباشه. باید در زمین خودمون بازی کنیم. زمین خودمون زمین فردای ایران، زمین آینده ایران و زمینی است که متعلق به ملت ایران باشه. چند تا نکته که صحبت کردیم، اگر که فرقی نمیکنن پس چرا مردم همانند تو فکر نمیکنن؟ چون مردم کف خیابان ها دارن فریاد میزنن، دارن داد میزنن. در سالهای گذشته، در تظاهرات هایی که در چند سال گذشته بوده، به کرات گفتن که اصولگرا، نمیدونم اصلاح طلب اصولگرا دیگه تموم ماجرا. فکر میکنم معیار برای من و تو ملت ایران هستن، کف خیابون هستند، میزان صدای مردمه. نظر من مخالف باشه. شما چجوری این از کجا در آوردید؟ چی رو؟ ملت ایران با نظر من مخالفه. بخشی عظیمی اصلا اصولی اصلا ظریف رو قبول ندارن. همین دو روز پیش در کنسرتی من گفتم که اینا با هم فرق من گفتم اینا درد ملت ایران رو دارن حل میکنن. من به صراحت گفتم نه، من اون وقت رو دارم میگم نه اصولگرا نه اصلاح طلب هیچ کدوم مشکلات جامعه ایران حل نمیکنن. اینا درگیری بین خودشونه. کجای این مردم ایران مخالف نظر من هستن؟ اگر میذاشتی صحبتام تموم بشه کامل اشاره میکردم. اون قسمتی که از در مورد ظریف که میگه ظریف قاعدتا با فلانی فرق میکنه، همین چند روز پیش خب ظریف وزیر دولت روحانی بوده. همین چند روز پیش فیلمی از جهرومی اومد که در یک کنسرت بوده که مردم قشنگ دارن هوش میکشند. خب معلومه مردم هیچ کدوم اینا رو نمیخوان. هیچ کدوم از اینا رو نمیخوان. سر کلیت ولی چه ربطی داره به اینکه مردم ایران مخالف نظر منن؟ این که میگی که با هم دیگه فرقی نمیکنن، نه کاملا قطعاً با هم فرق میکنن. وگرنه ظریف الان وزیر خارجه بود. امیر عبداللهیان رو گذاشتن. حتما با هم فرق میکنن. ولی برای من منافع منو هیچ کدوم از اینا تامین نمیکنن. منافع ملت ایرانو نه ظریف تامین میکنه نه امیر عبداللهیان. اینا هر دوتاشون در جهت منافع نظام اسلامی حرکت میکنن.
و منافع نظام اسلامی خلاف منافع ملت ایرانه و ملت ایران از این عبور کرده. ولی من بی تردید فکر میکنم که ظریف فرق میکنه با امیر عبداللهیان، ولی برای من هر دوشون دشمن ملت ایرانه. هر دوی اینها دشمن منافع ملی ایرانه. به طور قطع و یقین از نظر من پزشکیان با جلیلی فرق میکنه برای من، ولیکن هر دوی اینها دشمن ملت ایرانه و هر دوی اینها برخلاف منافع ملت ایران حرکت میکنن و ملت ایران در انتخابات هم نشون داده که از اینها عبور کرده. این مسئله مهمه. بله، ملت ایران سالیان میگه اصلاح طلب، اصولگرا، دیگه تمام ماجرا. یعنی چی؟ یعنی چه اصلاح طلب بیاد چه اصولگرا بیاد برای ما فرق نمیکنه، ما فریب بازی‌های شما رو نمیخوریم. این چیزیست که در واقع ملت ایران میگن و درست هم میگن و برداشت ملت ایران و نظر ملت ایران که اتفاقا این بار کاملا مشخصه که حتی آرای خاکستری به صحنه نیومدن. حالا اینکه چند درصد شرکت کردن اصلا نظر من نیست اصلا. خب حتی همینایی که رژیم میگه قبول کنیم که من قبول ندارم، همین این نشون دهنده شکست رژیمه. همین این که خامنه‌ای برای اولین بار در تاریخ 45 سال گذشته خامنه‌ای پذیرفت، سابقه نداشته، خامنه‌ای به صراحت اومد گفتش که ما در به میدان آوردن مردم در انتخابات شکست خوردیم. گفت توقعات برآورده نشد. گفت برخلاف حدسایی که زده میشد. یعنی چی؟ یعنی تمام برداشتایی که سرویس امنیتی داشته، سرویس اطلاعاتی داشته، آمارگیری ها، آمارسنجی ها و پیشبینی هایی که داشتن، وقتی میگه حدس زده میشد یعنی حدس، یعنی آمار، یعنی پیشبینی، یعنی تمام سرویس امنیتی رژیم و بیت رهبری و سازمان کارشون در مقابل ابتکار ملت ایران پذیرفتن که شکست خوردن و خامنه‌ای پذیرفته و این اولین باره من تا کنون ندیده بودم که خامنه‌ای اقرار به شکست کنه. من ندیده بودم. حالا سخت‌ترین شرایط نکرده. این دوتا جمله رو بگم بعد بیام سراغ دوتا از نکته‌هایی که خامنه‌ای در ادامه صحبت‌هایی که کردی که خامنه‌ای اقرار نکرده بوده. دوتا نکته دیگر هم گفته بود که اونم ازت سوال دارم، به خاطر اینکه بخش اول رو تموم کنم. باز من نظر خودم میگم، به باور من اصلاح طلب‌ها و اصولگراها هیچ تفاوتی با یکدیگر ندارن. اصلاح طلب‌ها رو من خیلی پلیدتر و سیاه‌تر از اصولگرایان میدونم، به این خاطر که اون اصولگرای روبروی من ایستاده میخواد فرهنگ و هویت و ماهیت من ایرانی رو نابود کنه. میگه آقا من اینم. اون اصلاح طلب است که میاد عوام فریبی میکنه، مردم فریبی میکنه، میاد دروغ میگه، ریا میکنه و بحث مابقی بحث هم که دیگه واردش نمیشم. سر بحث خامنه‌ای که گفتی، دو تا نکته خامنه‌ای داخل سخنرانیش که بعد از چند روز بعد از دور اول انتخابات این سیرک انتخابات برگزار شده و صحبت کرده بود، یه نکته برگشت و گفته بود که عده‌ای که یعنی مشارکت کم بوده، یه عده وقت نکردن برن. یه نکته دیگه‌اش گفته بود که کسانی که رأی ندادن یا شرکت نکردند مخالف نظام نیستند. این دو تا جمله یعنی چی؟ یعنی این دفعه وقت نکردن، همیشه وقت میکردن، این دفعه که رسید دیگه وقت نکردن. ببینید آمار شما ملاحظه کنید، به رئیسی گفتن چند نفر رأی دادن، یعنی در سبد اصولگرایی 22 میلیون. خب 22 میلیون تو سبد اصولگرایی دفعه قبل بود، این دفعه هم دقیقاً همون 22 میلیونه. ولی 22 میلیون چی شده؟ همون رأی اصولگرایی، همون رأی به حاکمیت 22 میلیون پخش شده بود بین رئیسی، قالیباف و جلیلی. یعنی آقای پزشکیان رأی رئیسی رو گرفته. یادتون باشه ها، برید یه بار دیگه نگاه کنید به اینی که دارم میگم. یعنی مطلقاً آرای خاکستری رو مطلقاً نتونستن به میدون بیارن، علیرغم همه بازیایی که در بردن. همون 22 میلیونه، نه اینکه 22 میلیون شرکت کردن ها، آمار رسمی رو دارم میگم. دفعه قبل 22 میلیون به رئیسی و اطراف
اون کسایی که در انتخابات باهاش شرکت داشتن، سبد اصولگرایی 18 میلیونش رئیسی بود. خب شرکت کردن، رأی دادن 22 میلیون. الان دقیقاً اون 22 میلیون رأی به قالیباف، جلیلی و پزشکیان. یعنی پزشکیان نتونسته، یعنی به نظر من اصلاح طلب، در واقع اونایی که میگن اصلاح طلبی، ما میگفتن اصلاح طلبی، اونا مردن. چرا؟ چون این رأی 22 میلیونه. این رأی 22 میلیون سبد اصولگرایی که میگفتنه حالا پخش شده بین این 3 نفر. یعنی به اصطلاح آقای پزشکیان رأی همون اصلاح طلب هایی که میگفتن و مدعی بودن رو نداره ها، رأی رئیسی اصولگرا رو داره، رئیسی قاتل رو داره. یعنی اینها شکست مطلق برای جریان به اصطلاح اصلاح طلبی در ایرانه. همون جوری که خامنه ای شکست خورده، بدتر از اون، ببینید بدتر از خامنه ای اصلاح طلب ها شکست خوردن. برای اینکه خامنه ای که تکلیفش مشخصه، اصلاح طلب ها با توجه به هیولایی که از قالیباف و جلیلی ساخته بودن نتونستن آرای لازم رو بیارن. این آرای لازمی که دارید میبینید از خود اونا کندن. پس این اگر کسی فکر میکرد تا دیروز اصلاح طلب ها در جامعه صدایی دارن یا مردم همچنان فریب اینا رو میخورن، اشتباه میکرد. این انتخابات میگه اشتباه. آماری که در دور اول داده شده نشون دهنده شکست دوبله اصلاح طلب هاست. اگر خامنه ای شکست خورده، اصلاح طلب ها 2 شکست خوردن. این نتیجه به نظر من این آماری است که خودشون بیرون دادن و نتیجه‌ای که ما از این آمار میتونیم بگیریم. ایرج، به عنوان سوال آخر، در اصل با یکدیگر یعنی هیچ گونه اختلاف نظری نداریم که در زمین جمهوری اسلامی هرگز نباید بازی کرد، باید به ایران و به فردای ایران فکر کرد. چرا در زمین جمهوری اسلامی بازی نکردن و در زمین خود بودن؟ یعنی چیه که و راهکار چیه؟ مثلا به باور من یکی از کارهایی که سبب میشه من بگم ما در زمین خودمون بازی کردیم در خارج از ایران، همون رفتن برخی از ایرانیان مقابل اون مراکزی که صندوق رأی گذاشته بودن که شروع کردن فیلم و عکس گرفتن و اونجا حضور داشتن. این یعنی بازی در زمین خود. به باور من یکی از راههای بازی در زمین خوده، یکی از راههای اینه که بیرون از ایران بگیم آقا منفعل نیستیم، یا اینکه بچه‌هایی که در ایران هستند میگن آقا رأی ندادن ما به یک پیام مشخص به دیکتاتور داره و اون پیام مشخص این است که آقا دیکتاتور میفهمه دیگه خیلی تنهاست، دیگه میفهمه ما فریبشو نمیخوریم. این یکم بازی در زمین خود یعنی در زمین خودمون بازی کردن رو به عنوان سال آخر چگونه باید در زمین خودمون بازی کنیم؟ ببینید همون جوری که ملت ایران کرد. ببینید ظریف، شما نگاه کنید در انتخابات‌های قبلی ظریف میومد تو خارج چی میگفت؟ فیلم‌های ظریف هست. ظریف با وقاحت میگفت 73% به ما رأی دادن. چجوری ملتی که ما ادعا میکنید شما ما سرکوبشون میکنیم، کشتارشون میکنیم، 73% آزادانه میان به ما رأی میدن؟ بماند که اون آمارا همه جعلیه. اما در هر صورت تحریمی که این بار شده بنا به ادعای خود رژیم، اگه فکر کنیم اول 73% بوده، بعد رسیده دفعه قبل به 49% خورده ای، این دفعه رسیده به 39% خورده ای. خب آماری که خود رژیم داره میده، یعنی آمار این بارشون تقریبا میشه یه خورده کمتر از نصف، یه خورده بیشتر از نصف دفعه سال 96. ببینید پس بنابراین ملت ایران راهشو پیدا کرده و ملت ایران وقتی که شما این نتایج توی صندوق رأی میبینید، این یعنی این که مردم تکلیف خودشون رو با صندوق رأی به طور مطلق روشن کردن. بعد از این چه خواهد شد؟ ببینید کسی که نمیره، جامعه‌ای که نمیره رأیش رو در صندوق رأی بیاندازه به هر دلیلی، خب
این یعنی این یه جای دیگه سرباز میکنه. اون جایی که سرباز میکنه در خیابونه. وقتی تو صندوق رأی نمیره یعنی تو خیابون میاد، یعنی مردم ایران توی خیابون حرفشونو میزنن. هر کسی که تو صندوق رأی نزنه لاجرم تو خیابون میزنه و این اون چیزیست که رژیم نکبت اسلامی باید ازش در هراس باشه. این تحریم گسترده که حتی خامنه‌ای انتظارشو نداشته بعد از 45 سال تجربه در حاکمیت. ما کمتر دولت مردی رو داریم در دنیا که تجربه حکومت خامنه‌ای رو داشته باشه. 45 سال در حکومت ما نداریم همچین کسی رو در دنیا. خب شما ملاحظه کنید خامنه‌ای با این همه دستگاه عریض و طویلش این پیشبینی رو نکرده بود. تمام تمهیدات رو چیده بود برای اینکه ملت رو بکشه با صندوق، نتونستن. خب پس اینا یه جایی سرباز میکنه. ملت ایران دیگه اجازه نمیده امثال ظریف و یا لاوی رژیم در خارج از کشور بیان پوز انتخابات و صندوق رأی رو بدن. حالا به هر ترتیبی با هر شامورتی بازی یه عده‌ای رو میکشیدن پای صندوق. امروز اونم نمیتونن. امروز اونم شکست خورده. پس بنابراین این ملت ایران متوجه شدن که زمین بازی عوض شده. رژیم هم اینو فهمیده یا مجبوره بفهمه. این بار زمین بازی صندوق رأی نیست. این بار زمین بازی خیابونه. دست منم نیست. این انتخابی نیست که من یا شما یا دیگری بکنیم. این تحمیله، مثل درست سیله. یه سری فعل و انفعالاتی در طبیعت میشه، یا مثل زلزله است، مثل سونامیه، مثل آتشفشانه. بعد اون اتفاقه میفته. در جامعه هم یه سری فعل و انفعالاتی میشه، بعد این اتفاق میفته. حالا یه سری ایرانی‌ها در خارج از کشور میرفتن دم سفارت‌ها. البته خب به نظر من یه بخششون رفتارهای بسیار بسیار زننده و زشتی داشتن که در پوشش حمایت از شاهزاده رضا پهلوی فحش و ناسزاهای رکیک میدادن که اتفاقا خود شاهزاده رضا پهلوی هم شب گذشته در این رابطه موضع گیری کردن و حتی احتمال اینکه عوامل رژیم در این میان هم دست به کار بشن رو پیش کشیدن. به نظر من ملت ایران انقدر دارای نفوذ کلام هست و انقدر میتونه قدرت خودش رو اعمال کنه که نیاز به این داستانا نداره و من فکر میکنم روزهای سختی رو رژیم در پیش خواهد داشت. چون ببینید این یه سوال واسم به وجود سر بحث این رکیک گویی و الفاظی که به کار بردن. خب کف خیابان‌های ایران هم سال 1400 بعد از به قتل رسیدن مهسا امینی دیدیم که چه شعارهایی حتی در دانشگاه‌ها گفتن وقتی که ملت دستشون خالیه در برابر حکومتی ایستادن که تا دندان مثلث گلوله به چشم و قلب و بدنشون شلیک میکنه، یه ناسزا هم نگن دیگه چه کار بکنن دیگه. بعد نمیدونم نفوذ کلام، خب این واژگان بخشی از دایره لغاتی زبان فارسی هستن، به هر حال یه جایی باید استفاده بشن دیگه. بله، ولی ببینید اساساً وقتی که مبارزه سیاسی یا قهرآمیز به این سمت میره یعنی قطعاً این رو به ابتذال میره. خب و به همین دلیل هم بود که به نظر من اتفاقا شاهزاده رضا پهلوی به درستی در این رابطه موضع گیری کردن. من دیدم در همین خارج از کشور دیدم تحت پوشش شاهزاده رضا پهلوی چه کارهای زشتی صورت میگیره و چه اقدامات بسیار بسیار ناهنجاری صورت میگیره. من شخصا در جریان هستم. خود شاهزاده رضا پهلوی به شدت از این موضوع رنجیده است و به شدت علیه این مسئله موضع‌گیری میکنه و چاره‌جویی میکنه و اساسا یکی از مشکلات و معضلات رو این مسئله میدونه.
این یک مسئله است. وگرنه در ادامه صحبت یه چیزی بگم، اینکه جمهوری اسلامی عوامل خودش رو میفرسته یا اینکه عده‌ای حالا ملی گرانما هستن، پادشاهی خواه‌نما هستن، در این تردیدی نیست. به هر حال بارها که داخل اینم بگم که شبکه‌های فارسی زبان سعودی سری میان نمیدونم آتو میگیرن، اصلا نمیدونم او طرفداران شاهزاده رضا پهلوی اومدن این کارو کردن. آقا هر کی سیبیل داره باباتون نیست، هر کی پرچم شیر خورشید دست گرفت یا گفت شاهزاده واقعا طرفدار شاهزاده رضا پهلوی نیست. این که دقیقاً به نظر من سوء استفاده دشمنه. ببینید اینا در دشمنی با شاهزاده رضا پهلوی از هر شیوهی استفاده میکنه. علیرغم اینکه ایشون بارها مواضع خودش رو اعلام کرده، باز هم اینا میان این مسائل رو به شاهزاده رضا پهلوی منتسب میکنن. اگه ایشون هر روز هم که در تو این چیزا موضع گیری کنه، باز اینا میان، من میشناسم، با رذالت میان مطرح میکنن، میگن آره میاد بیرون اینجوری میگه اپوش میگه برید بکنید. ببینید من که میدونم اینا به هیچ وجه حاضر به پذیرش واقعیت که نیستن که، و دشمنیشون با شاهزاده رضا پهلوی تمام ناشدنی است. اینا با خامنه‌ای حاضرن برن، با سیاه در این باندهای حاکمیت حاضرن برن، ولی با شاهزاده رضا پهلوی نه. این مشکل و معضل ایناست. این مشکل و معضل هر کسیه، با هر نگاه و ایدئولوژی، با هر شخصیتی که داره فرق نمیکنه. همچنان فکر کنه در سال 57 یک تحول مثبتی تو جامعه صورت گرفته و حاضر نباشه بپذیره که یک نکبتی بر کشور آوار شده و او در این نکبت و در آوار شدن این نکبت سهیم بوده ها، تا اینو نپذیره از نظر من نمیتونه مسیر درست رو پیدا کنه ها. هرچی آدم خوبی باشه، هرچی هم آدم به نظر من فکر کنه خودش سرنوشت ملت ایران براش مهمه، همچنان او در ضدیت باقی خواهد بود و به یه نوعی بالاخره یه جایی مجبوره بپیچه سمت رژیم. بپیچه. چرا؟ چون اونو پرتش میکنه. این یه مسئله است که متاسفانه وجود داره. در این 2 هفته هم دیدیم که خیلی‌ها که در ماه‌ها و سال‌های گذشته مدعی به مبارزه با جمهوری اسلامی بودن، چگونه از سیرک انتخابات دفاع کردن، حمایت کردن و یا بله تلاش کردن که مردم رو پای صندوق‌های سیرک انتخابات جمهوری اسلامی در خارج و داخل ایران ببرن که خوشبختانه موفق نبودند. یه نکته هم داخل برنامه قبلی من گفتم که در 1-2 سال گذشته هر چیزی که شد، فرقه جنون به واسطه رسانه‌هایی که رسانه فارسی زبان سعودی اومدن چی کردن؟ آقا شاهزاده بیاد پاسخگو باشه. همون نکته‌ای که ایرج اشاره کرد، نمیدونم هر کسی یه پرچم دستش بود یا یه عکس شاهزاده دستش بود، رفت یک رفتار ناهنجار و نادرستی کرد، اومدن گفتن که شاهزاده بیاد پاسخگو باشه. الان به باور من یکی از علت‌های مهمی که سیرک انتخابات جمهوری اسلامی زمین خورد، فعالیت‌ها، صحبت‌ها و نقش شاهزاده رضا پهلوی بود. الان آقا یکی بیاد بگه شاهزاده رضا پهلوی باید پاسخگو باشه، من میگم بله، اینکه این سیرک انتخابات زمین خورد و ملت پیروز شدن در برابر جمهوری اسلامی، مقصر شاهزاده است و این تقصیر خیلی زیبایی است. این تقصیری است که فردای ایران رو ما رو میسازه. الان چرا نمیاد بگید که آقا مقصر شاهزاده بود که من بهتون بگم بزنم رو شونتون بگم دمت گرم، این یکی رو داری درست میگی. صحبت پایانی 1 دقیقه تا 2 دقیقه ایرج میشنوم. ببینید من باز هم تاکید میکنم، هر کسی میتونه نظر خودش رو داشته باشه، متفاوت هم باشه، ولی من خواهشم از همه اینه با خودشون که تنها میشن بگن گزینه‌شون چیه، برای ایران آینده کدوم راه رو میخوان بذارن جلو پای ملت. ببینید ما که نمیتونیم بن‌بست دائم مواجه باشیم باهاش، ما که نمیتونیم در واقع بیایم وعده های سر خرمن بدیم. نه آقا جان، باید بیایم بگیم آقا من برای آینده ایران کدوم مسیر رو پیشنهاد میکنم. بابا من ایرج مصداقی هیچ مسیر دیگری رو نمیبینم. اگر دیگران میبینن بیان به من کمک کنن، راهی نشونم بدن که من از سیاهی، من از این تاریکی در بیام، به راه روشن اونا برم. ببینید مشکل در اینجاست. نه من، نه آمریکا، نه غرب، نه اروپا و نه هیچ قدرتی در دنیا نمیتونه رهبر بسازه. رهبر از دل اجتماع در میاد.
هیچ قدرتی نمیتونه. و من تردیدی ندارم که این رهبر بایستی در دل جامعه ایران ریشه داشته باشه یا در واقع جامعه ایران او رو صدا کنه. من که والا تا حالا هیچ صدای دیگه‌ای نشنیدم از طرف مردم ایران. فقط و فقط من شنیدم یک پارچه نه، اما اینجا و اونجا، در این مجمع و در اون مجمع، در این جمع، در این استادیوم، در اون استادیوم، در این خیابون، در این شهر، در اون شهر، شنیدم فقط گفتن در حمایت از شاهزاده رضا پهلوی یا رضا شاه یا در واقع این خاندان. من شنیدم. خب اینها هم طبیعیه. به محض اینکه بحران عظیم در بگیره، این پراکندگی که عرض کردم اینا میشه یک پارچه. اگر شما کس دیگه رو سراغ دارید، اگر شما شنیدید و فکر میکنید من اشتباه شنیدم، من اشتباه به گوشم خورده، شما فکر میکنید در اینجا و اونجا کس دیگه رو صدا کردن، حق با شماست. یا بیایید بگید نه آقا شما اشتباه میکنید، اینو صدا نکردن، فلانی رو صدا کردن. بگید اینو، منم مسئله نیست، میرم نگاه میکنم ببینم آیا اشتباه کردم یا نکردم. بنابراین از نظر من این تنها صدایی است که از ایران میاد در حال حاضر. حالا اگه بعداً فرق کرد، بعداً میام اینجا میگم بعد فرق کرده، منم الان نظرم عوض شده. در حال حاضر این صداهای پراکنده در ایران هست. امیدوارم اینها روزی یک پارچه بشه و ما اون روز بتونیم قدرت خودمون رو و قدرت مردم خودمون رو به این غربی‌ها تحمیل کنیم. این غربی‌ها همچنان دنبال رژیمن، این غربی‌ها همچنان خواهان به رسمیت شناختن منافع ملت ایران یا آلترناتیو که ملت ایران به دنبالشه نیستن. ولی من مطمئنم اونها دیر یا زود مجبور میشن که گردن بزنن. حتما این گونه خواهد بله؟ حتما این گونه خواهد بود. فردای ایران رو بدون تردید ما ملت ایران خواهیم ساخت. اگر لابلای مصاحبه گفتگو صدای خشخشی اومد، صدای صندلی ایرج جان مصداقی است که قرار بود سری قبل روغنکاری بکنه. ما فقط صندلی اون به صدا نیافتاد، خودمون به صدا افتادیم. با تمام اختلاف نظرهایی که در این مصاحبه با ایرج مصداقی داشتم، شدیداً به ایرج مصداقی احترام میذارم و خطاب به دیکتاتور در تایید و در ادامه صحبت ایرج مصداقی میگم که وعده ما با دیکتاتور کف خیابان‌های ایران برای آزادی کشورمون خواهد بود. ما پای صندوق‌های رای با دیکتاتورها هیچ صحبتی نداریم. کف خیابان با دیکتاتور چشم در چشم صحبت خواهیم کرد. لایک کنید، کامنت بذارید، در سوشال مدیای خودتون به اشتراک بگذارید. اونایی که بیرون از ایران هستن پایین سوپر چت و تانکس رو میتونن بزنن و از مجله تصویری سینما ریکس که صدای مستقل و بدون سانسور ملی گرایان است حمایت کنن. ملت شریف ایران، درد و بلاتون به جونم. ملت شریف ایران بی قضا بلا باشید. ملت شریف ایران، مرواتون به همه روزه. جنگ زده تک تک شما محمد تنگستانی هستم، شاعر و روزنامه نویسی که به زودی زود در شهر خودش آبادان و کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت و در ابتدای هر برنامه خواهد گفت اینجا آبادان است. علامتی که همتون میشنوید اعلام خطر یا وضعیت قرمز است و معنی و مفهوم آن این است که حمله هوایی انجام خواهد شد. محل کار خود را ترک و به پناهگاه بروید.